یه صبحونه مقوی و دستاست که میتونه کل انرژی روزتو تامین کنه. با اکوکوک همراه باشید. 2 لیتر شیر رو روی حرارت بذارید. یه قاشق چایخوری نمک بریزید و اجازه بدید به جوش بیاد. توی این فاصله آب 3 عدد لیمو ترش تازه رو بگیرید. شیر که به جوش اومد، آب لیموها را اضافه کنید. اجازه بدید 5 دقیقه بجوشه. بعد حرارت رو خاموش کنید. درش رو ببندید و کنار بذارید. بعد از 10 دقیقه میبینید که شیر در لمه بسته. داخل صافی بریزید تا آبش خارج بشه. دلمه ها رو داخل غذا ساز بریزید. « 50 گرم کره اضافه کنید و خوب میکس کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. دو مشت گردو رو با چاقو خرد کنید. داخل تابه بریزید و کمی تفت بدید. وقتی گردوها سرد شد به مواد میکس شده اضافه و یک دست کنید. مواد رو روی کاغذ روغنی بریزید و بهش شکل بدید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. روی پنیر مغز گردو بچینید و دورش رو کاغذ بکشید. چهار ساعت داخل یخچال بذارید تا خودشو بگیره و تبدیل به یه پنیر گردویی خوشمزه بشه. برش بزنید و از خوردنش حسابی لذت ببرید. نوش جان.
اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.